उधर ईरानी सरकारी मीडिया के मुताबिक ईरान ने 66वीं लहर के नाम से नए मिसाइल हमलों का आगाज कर दिया है। रिपोर्ट्स में बताया गया है कि इस दौरान मल्टी वॉरहेड्स मिसाइल अहदाफ पर दागे गए हैं। عليك مني صلوات الله وبقي الليل والنهار فلا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. يا علي الله. بسم الله الرحمن الرحیم. پاسخ کوبنده رزمندگان هوافضای سپاه در تجاوز رژیم شیطان پرست آمریکا به تأسیسات نفتی ایران به نیابت از رهبر شهیدمان و شهدای مدرسه شجره طیبه با رمز مبارک یا فاطمه الزهرا. بسم الله الرحمن الرحیم. پاسخ کوبنده رزمندگان هوافضای سپاه در تجاوز رژیم شیطان پرست آمریکا به تأسیسات نفتی ایران به نیابت از رهبر شهیدمان و شهدای مدرسه شجره طیبه با رمز مبارک یا فاطمه الزهرا. بسم الله الرحمن الرحیم. پاسخ کوبنده رزمندگان هوافضای سپاه در تجاوز رژیم شیطان پرست آمریکا به تأسیسات نفتی ایران به نیابت از رهبر شهیدمان و شهدای مدرسه شجره طیبه با رمز مبارک یا فاطمه الزهرا.